اصلا صدای بچه 3 ساله 4 ساله یه چیز دیگه است، هر چی بگه. شما خوندین راه انداختین. خب یه بار و قطعا هم اگر بخونه میخونه. ولما برزوا لجالوت و جنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. الله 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 خیلی کوچ میکنه ها، خیلی کوچ داره. آقا وقت نمیست، شما دوباره بگید پیش درآمد رو بیارید که و الله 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 پایین وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة. الله حتى الوقوف يعني في الوقف والابتداء يأخذ العلامة الكاملة ما شاء الله. خیلی قشنگ.